سلام عرض میکنم خدمت یکایک شما عزیزان دلم. خیلی خوشحالم که در برابر دیدگان پرمهر و پرمحبت شما قرار دارم. این روزها حال هیچ کدوممون خوب نیست و امیدوارم که زودتر به حال خوب برسیم. از صمیم قلبم امیدوارم که روزی رو ببینم که تنها چیزی که در قلب مردمان سرزمینم جاری است شادی باشه. برای عزیزانی که تازه با این چنل آشنا میشن یا با این ویدیو آشنایی پیدا میکنن با این چنل، باید خدمتتون عرض بکنم که در این چنل هر هفته ویدیوهایی با موضوعات آگاهی بخشی های پزشکی، درمان انواع بیماری ها، موارد کاربردی بدن و سلامتی و سبک زندگی سالم خواهیم داشت. بنابراین اگر به این موضوعات علاقه دارید یا این موضوعات میتونه براتون کاربرد داشته باشه، حتما چنل رو سابسکرایب بکنید و زنگوله کنار سابسکرایب رو هم فعال بکنید تا به محض انتشار ویدیوی جدید اولین نفراتی باشید که ازش مطلع میشید. اما موضوع ویدیو امروز در رابطه با مسئله زودانزالی است که یکی از شایع ترین مشکلاتیه که برای زوجین به وجود میاد. رابطه جنسی به طور کل یک نیازه که برای رفع این نیاز لازمه که زوجین هر دو طرف دارای سلامت جسمی و روحی باشن. ضمن اینکه بیان مشکلات جنسی و یا درمان اونها شاید برای خیلی ها هنوز باعث خجالت باشه و حالا به دلیل آموزش هایی که از بچگی باید داده می شده به همون ولی داده نشده و یا منع شده این داستان خیلی زیاد و یا اعتقادات اشتباه در این مورد، متاسفانه افراد زیادی هستند که این مورد رو در خودشون پنهان میکنن و یا حتی موارد بدتر از این. خب این نکته رو لازم دونستم بگم که سلامت در هر بعدی سلامته و هیچ خجالتی هم نداره بیان کردنش، به پزشک مراجعه کردن و یا هر چیزی که کمک بکنه به سلامتی شما در هر زمینه. در رابطه جنسی در صورتی که هر یک از طرفین مشکلی داشته باشن، چه از نظر جسمی و چه از نظر روانی، باعث به وجود اومدن مشکلات در رابطه احساسی و در کل سردی بین اون دو فرد میشه. یکی از شایع ترین این موارد زودانزالیه. زودانزالی تعریف مشخصی داره که بر اساس این تعریف گفته میشه که اگر فردی برای مدت خاصی بتونه نعوذ خودش رو نگه داره که اون مدت خاص مدت کمی است، دارای زودانزالیه. معمولا اگر شخصی کمتر از 1 دقیقه در حقیقت بتونه نعوذ رو نگه داره، وارد مرحله حاد زودانزالی میشه و برای درمانش حتما باید به یه متخصص اورولوژیست مراجعه بکنه. در ادامه راهکارهایی رو برای درمان زودانزالی خدمتتون خواهم بود. زودانزالی با نام تخصصی Premature Ejaculation یا نام اختصاری PE به وضعیتی گفته میشه که در اون هر یک از طرفین در زمانی کمتر از اون چه که رضایت دارن انزالشون اتفاق بیفته. زودانزالی در کل باعث میشه که یکی این که از رابطه لذت نبرن طرفین و دیگر مسئله‌ای که باعث به وجود اومدن سردی و نارضایتی در شریک زندگی شما خواهد شد. اما زودانزالی منجر به علائم ثانویه‌ای مثل اضطراب، پریشانی، استرس، از بین رفتن اعتماد به نفس، خجالت و افسردگی خواهد شد. اما موضوعی که حائز اهمیت اینه که این مشکل قابل درمانه. مشکلات انزال در کل به 3 دسته تقسیم میشن: انزال زودرس یا زودانزالی، انزال دیررس یا دیرانزالی و یا انزال رو به عقب که به بیماری گفته میشه که در فرد شرایطی به وجود میاد که مایع منی به داخل مثانه برمیگرده. میانگین زمان
عادی و نرمال برای انزال حدود 5.5 دقیقه است، اما در کل این زمان رو شما و شریک جنسیتون تعیین میکنید که هر چقدر که مورد رضایت شما باشه و زودتر از اون اتفاق بیفته انزال، شما میتونید دچار بیماری زود انزالی بشید. در حقیقت این زمان رو خودتون و شریک جنسیتون تعیین میکنید، اما در کل زمان نرمالی که برای این انزال در نظر گرفته شده 5.5 دقیقه است. اما مکانیسم انزال چگونه است؟ انزال توسط سیستم عصبی مرکزی کنترل میشه، به این صورت که وقتی مردان تحریک میشن سیگنال هایی به مغز و نخاع فرستاده میشه. زمانی که به اوج هیجان خودشون میرسن، از مغز به اندامهای جنسی و اندامهای مربوطه به تولید مثل سیگنال های ارسال میشه که در نهایت باعث خروج مایع منی از آلت تناسلی میشه. پس در کل باید این رو بدونید که انزال توسط سیستم عصبی مرکزی کنترل میشه. اختلال در این مسیر، یعنی در مسیر بین مغز و اندامهای جنسی، میتونه باعث اختلال در انزال بشه. خب اما مواردی که باعث به وجود اومدن زود انزالی میشن، یکی سروتونینه که ما راجع به سروتونین در ویدیو مربوط به خستگی و بیحالی توضیحاتی رو خدمتتون ارائه کردیم. اگر اون ویدیو رو ندیدید براتون در قسمت کارتا میذارم، حتما مشاهده بکنید. سروتونین یک ماده طبیعی است که در بدن وجود داره. سطح بالای سروتونین در مغز میتونه باعث دیر انزالی بشه و متعاقب از اون سطح پایین سروتونین در مغز میتونه باعث به وجود اومدن انزال زودرس یا زود انزالی بشه. دیگر عامل مؤثر در انزال سنه، گرچه که ما توی هر سنی میتونیم شاهد به وجود اومدن مشکل زود انزالی بشیم، اما هرچه سن بالاتر بره و در سنین بالاتری قرار بگیره فرد، احتمال ابتلا به زود انزالی در او بیشتر میشه. اما دلایل زود انزالی، یعنی دلایلی که باعث میشه به وجود بیاد زود انزالی، چیا هستن؟ در کل به 2 دسته روحی و جسمی تقسیم میشن. دلایلی که باعث به وجود اومدن زود انزالی میشن، دلایل جسمی اون شامل دیابت، مولتیپل اسکلروزیس یا همون بیماری MS، مشکلات پروستات، مشکلات تیروئید و دلایل بیولوژیکی که برخی از مردان آلت تناسلیشون دارای حساسیت بسیار بالایی هست که این خودش میتونه عاملی بر زود انزالی باشه که جزء دلایل بیولوژیکی دسته‌بندی میشه این مشکل. اما دلایل روحی زود انزالی چه چیزهایی میتونن باشن؟ ببینید، مشکلات روحی که باعث به وجود اومدن زود انزالی میشن شامل افسردگی، استرس، احساس گناه یا عدم کفایت، آموزش نادرست و اعتقادات غلط در رابطه جنسی، انتظارات غیر واقعی در مورد عملکرد جنسی، سرکوب میل جنسی، نداشتن اعتماد به نفس، مشکلات عاطفی، بی‌تجربگی جنسی، تازگی رابطه و هیجان زدگی بیش از حد در رابطه جنسی است. اینها دلایل روانشناختی و روحی به وجود اومدن مشکل زود انزالی هستند. اما میپردازیم به حل این مشکل، حل مشکل زود انزالی. ببینید، مشکلات زود انزالی همونجوری که گفتم به 2 دسته روانشناختی و روحی و همچنین جسمی تقسیم بندی میشن. بنابراین برای درمان زود انزالی اول از همه باید دلیلش مشخص بشه. شاید گاهی دلیل به وجود اومدن مشکل زود انزالی یک بیماری جسمی باشه که به راحتی و به سرعت درمان میشه و میشه ازش خلاص شد. اما اگر دلیل به وجود اومدن زود انزالی جزو مشکلات روحی باشه، به درمانهای طولانی تر و پیشرفته تری احتیاج خواهد داشت که حتی ممکنه به یک پزشک روانشناس شما احتیاج پیدا بکنید. در کل مطمئن ترین راه برای درمان زود انزالی مراجعه به پزشک متخصص است. پس پیشنهاد من اینه که برای اینکه ابتدا ریشه یابی بشه این مشکل،
به پزشک متخصص مراجعه بکنید. اما در ادامه 10 تا راهکار قطعی و عالی خدمتتون خواهم گفت برای درمان این مشکل. خب راه حل اول، تقویت عضلات لگن. تقویت عضلات لگن میتونه باعث به تأخیر انداختن انزال بشه. اما اولا باید شما درست پیدا بکنید عضلات لگن رو. برای درست پیدا کردن عضلات لگن برای یافتن عضلات لگن تمرکز خودتون رو بر عضلاتی بگذارید که از اون برای قطع ادرار در مسیر مجاری ادراری استفاده میکنید. همچنین برای نگه داشتن باد معده یا مدفوع از این عضلات استفاده میشه. زمانی که پیدا کردید عضلات لگن رو، این تمرینات رو برای تقویتش انجام بدید. اول عضلات لگن خودتون رو 3 ثانیه منقبض بکنید و بعد از اون 3 ثانیه این عضلات رو شل بکنید. این تمرین رو باید به صورت مداوم انجام بدید. هر روز روزی 3 بار و در هر بار 10 مرتبه باید این تمرین رو انجام بدید. از نگه داشتن نفستون خودداری بکنید و زمان انجام این تمرین به صورت آزادانه نفس بکشید. راهکار دوم، روان درمان. خب هدف از انجام این درمان اول یافتن علل به وجود اومدن زود انزالی و سپس درمان اون از طریق روان درمانی. در حقیقت این نوع از درمان برای درمان مشکلاتی که بعد روانشناختی و روحی دارند برای زود انزالی انجام میشه. اما رفتار درمانی، از رفتار درمانی در حقیقت برای کنترل زمان انزال استفاده میشه. یک سری تمریناتی داره در حقیقت روش رفتار درمانی که باعث میشه بتونید کنترل انزال رو به دست خودتون بگیرید. اما روش چهارم روش توقف شروع یا استاپ استارت هست در اصطلاح. خب در این روش زمانی که به انزال نزدیک میشید باید کمی وقفه ایجاد بکنید تا احساس کنید که کنترل انزال رو به دست خودتون گرفتید. این کار رو حتی ممکنه تا 3 مرتبه مجبور به تکرارش باشید تا زمانی که کاملا احساس بکنید که روی انزال کنترل دارید. همچنین در هنگام انزال و یا نزدیک شدن به انزال نفس عمیق بکشید تا رفلکس انزال رو برای مدت کوتاهی عقب بندازید. روش پنجم این که بر هیجان خودتون غلبه بکنید. اما روش ششم تأثیر خودارضایی بر انزال هست. ببینید در کل در دنیا پزشکان ممکنه بعضیاشون این اعتقاد رو داشته باشن و این توصیه رو بکنن که قبل از رابطه جنسی 1 الی 2 ساعت قبلش اگر خودارضایی انجام بشه میتونه سیکل انزال شما رو عقب بندازه و خب این حرف درست هست. اما تأثیر خودارضایی در دراز مدت خودش اثری منفی بر مشکل زود انزالی است و میتونه باعث به وجود اومدن مشکل زود انزالی در دراز مدت در شما بشه. بنابراین من توصیه نمی کنم که از این روش استفاده بکنید. اما روش هفتم درمان دارویی زود انزالی. گاهی برای درمان زود انزالی از دارو استفاده میکنن تا بتونن در سریعترین زمان بهترین نتیجه رو حاصل بکنن. داروهایی که در این زمینه به کار میره شامل داروهای ضد افسردگی برای در حقیقت درمان بعد مشکلات روحی و روانشناختی است که باعث به وجود اومدن زود انزالی میشن و همچنین استفاده از داروهای منقبض کننده مثل ویاگرا یا تادالافیل که با نام تجاری سیالیس هم شناخته میشه در بازار. راه حل هشتم استفاده از اسپری و یا کرم‌های موضعی بی‌حس کننده است. راه حل نهم استفاده از کاندوم هست. خب ببینید کاندوم میتونه حساسیت آلت تناسلی رو مخصوصا در افرادی که دچار مشکلات بیولوژیکی هستن کاهش بده. همچنین انواعی از کاندوم وجود داره که آغشته به بی‌حس کننده های مثل لیدوکائین یا بنزوکائین هستن که این تأثیر رو دوچندان میکنن و میتونن به شما در عقب انداختن زمان انزال کمک بکنن.
و اما راه حل دهم استفاده از مکمل هاست. حالا چه مکمل هایی؟ اولینش مکمل زینک. زینک به شما در بهبود عملکرد جنسی و افزایش سطح تستوسترون کمک بسزایی میکنه و یکی از مهمترین موادی است که لازمه عملکرد درست جنسی در مردان هست. همچنین منیزیم، کلسیم، مس، منگنز و سلنیوم جزء موادی هستند که میتونن در درمان زود انزالی و بهبود عملکرد جنسی بسیار مؤثر باشن. خب این هم از مبحث زود انزالی. امیدوارم که هر جا هستید سلامت باشید، به سلامتی خودتون خیلی اهمیت بدید. سلامت در هر بعدی باشه مهمه. مهم نیست که این مشکلی که برای شما به وجود میاد از نظر جنسی باشه، از نظر روانی باشه، از نظر سلامت نقاط دیگری از بدن باشه. واقعا این اهمیتی نداره. به سلامت کلی خودتون اهمیت بدید. از روان شما گرفته تا مسائل جنسی باید سلامت درش جاری و ساری باشه. سلامت با ارزشترین دارایی هر فرده. به امید روزی که سالم و شاد باشیم. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.